ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به افتخار جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز یاد دارند که در گفتار پیشین به جای رسیدیم که رستم به ایوان خود بازگشت. بشوتن اسفندیار را پند داد که بر رستم کین و خشم نگیرد، اما اسفندیار نپذیرفت. رستم را نیز زال پند داد که با جوانی چون اسفندیار جنگ نآزماید، زیرا اگر از دست اسفندیار کشته شود در زابلستان آب و خاک نماند و اگر اسفندیار از دست رستم کشته شود نام بلند رستم نیز نماند. رستم گفت که با اسفندیار بارها از در راستی سخن راندم، اما همیشه باد به دست بودم. از این رو فردا در کارزار از کوهه زین به آغوش میگیرمش و بر تخت عاج می نشانمش. چون روز شد رستم تا لب هیرمند آمد و زواره از پسش. رستم تنی تنها به جنگ اسفندیار آمد. اسفندیار هم به بشوتن گفت که چون رستم تنهاست او نیز تنها به جنگ می دراید. چون پیر و جوان به هم نزدیک شدند رستم با آواز سخت گفت که اگر جنگ و خونریزی بخواهی بگو سواران زابلی بیارم. تو نیز ایرانیان را بفرمای و رزمگاه آیند. اسفندیار گفت که اگر تو را یار باید بیار، یار من در کارزار خداست. پس هر دو جنگیدند تا بجایی که هیچ کدامی از پشت زین نجنبید. زواره به ایرانیان لب به دشنام کشاد. از این پسر اسفندیار که نوشازر نام داشت برآشفت، با زواره بجنگید و از نیزه زواره کشته شد. برادر نوشازر مهرنوش با فرامرز جنگید. یکی تیغ کشید، تیغ به گردن اسب خودش رسید، فرامرز او را پیاده تباه کرد. بهمن چون برادرانش را کشته دید و نزد اسفندیار آمد که سپاهی از سگزیان به جنگ آمدند. نوشازر و مهرنوش کشته شدند. اسفندیار بر رستم خروشید که پیمان چنین نبود. رستم از کشته شدن نوشازر و مهرنوش غمگین شد و گفت که دست زواره و فرامرز را بسته به پیش اسفندیار می آورد تا به کین گرانمایگانش بکشد.
اسفندیار بر رستم گفت که بر بدل خون طاووس خون ما ریختن آیین شاهان نیست. تو خود چاره خود بساز که زمانت به تنگی آمده است. و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان: ساربان، خانم سرور، کمینه و بیرنگ کهدامنی. گریختن رستم و بالای کوه. کمان برگرفتند و تیر خدند، همه گم شد از روی خورشید رنگ. ز پیکان همه آتش افروختند، وطن بر زره را همه دوختند. دل اسفندیار اندر آن تنگ شد، بروهای چهرش پرآژنگ شد. چو او دست بردی به تیر و کمان، نرستی کس از شست او بیگمان. به تیری که پیکانش الماس بود، زره پیش او همچو قرطاس بود. چو او از کمان تیر بگشاد و شست، تنی رستم و رخش جنگی بخست. همه تاخت بر گردش اسفندیار، نیامد برو تیر رستم بکار. چو تیر از کفی شاه رسته شدی، تنی رستم و رخش خسته شدی. بدو تیر رستم نیامد بکار، فرو ماند رستم از آن کار زار. بگفت آنگه رستمی نامدار، که رویین تن است این یل اسفندیار. تنی رخش از آن تیرها گشت سوست، نبود باره و مرد جنگی درست. چو مانده شد از کار رخش و سوار، یکی چاره سازید بیچاره وار. فرود آمد از رخش رخشان چو باد، سری نامور سوی بالا نهاد. همان رخش خسته سوی خانه شد، چنین با خداوند بیگانه شد. ز اندام رستم همی رفت خون، شده سست و لرزان کهی بی ستون. بخندید چون دیدش اسفندیار، بدو گفت ای رستمی نامدار. چرا کم شد آن نیروی پیل مست، ز پیکان چرا کوه آهن بخست. کجا رفت آن مردی و گرز تو، بر از اندرون فره و برز تو. گریزان به بالا چرا بر شدی، چو آواز شیر ژیان بشندی. نه آنی که دیو از تو گریان شدی، دد از تف تیغ تو بریان شدی. چرا پیل جنگی چو روباه گشت، ز جنگش چنین دست کوتاه گشت. وزان روی چون رخش خسته برفت، سوی پایگه می خرامید تفت. زواره پی رخش رخشان بدید،
که از دور با خستگی در رسید. سیاه شد جهان پیش چشمش برنگ، خروشان همه رفت تا جای جنگ. تنی پیلتن را چنان خسته دید، همه خستگی هاش نابسته دید. بدو گفت خیز اسب من برنشین، که پوشم ز بهر تو خفتان کین. بدو گفت رو پیش دستان بگوی، که از دوده سام شد رنگ و بوی. نگاه کن که تا چاره کار چیست، بر این خستگی ها پرآزار کیست. گر از زخم پیکان اسفندیار، شب را سرارم بدین روزگار. چنان دانم ای زال که امروز من، ز مادر بزادم در این انجمن. چو رفتی همه چاره رخش ساز، من آیم ز پس گر بمانم دراز. زواره ز پیش برادر برفت، دو دیده سوی رخش بنهاد تفت. زمان همه بود اسفندیار، خروشید کی رستمی نامدار. با بالا چنین چند باشی به پای، کی خواهد بودن مر تو را رهنمای. کمان بفکن از دست و ببری بیان، براه خو بگشای بند از میان. پشیمان شو و دست را ده به بند، کز این پس نیابی تو از من گزند. بدین خستگی پیش شاهت برم، ز کردارها بی گناهت برم. وگر جنگ سازی تو اندرز کن، یکی را نگهبان این مرز کن. گناهی که کردی ز یزدان بخواه، به پوزش سزد گر ببخشد گناه. مگر دادگر باشدت رهنمای، چو بیرون روی زین سپنجی سرای. چنین گفت رستم که بیگاه گشت، ز نیک و ز بد دست کوتاه گشت. تو اکنون سوی لشکرت بازگرد، شبی تیره کس می نجوید نبرد. من اکنون همه سوی ایوان شوم، بیاسایم و یک زمان بغنوم. ببندم همه خستگی های خویش، بخوانم کسی را ز خویشان به پیش. زواره فرامرز و دستان سام، کسی را ز خویشان که دارند نام. بسازم کنون هرچی فرمان توست، همه راستی زیر پیمان توست. بدو گفت رویین تن اسفندیار، که ای پرمنش پیر ناسازگار. تو مردی بزرگی و زور آزمای، بسی چاره دانی و نیرنگ و رای. بدیدم سراسر فریبی تو را، بخواهم که بینم نشیبی تو را. بجان امشب دادمت زینهار، به ایوان رسی کام کژی مخار. سخن هرچی پذرفتی از من بکن، و زین پس مپیمای با من سخن. بدو گفت رستم که ایدون کنم، که بر خستگی ها برافسون کنم. چو برگشت از پیش اسفندیار، نگاه کرد تا چون شود نامدار. گذر کرد پرخستگی ها به آب، از آن زخم پیکان شده پرشتاب. چو بگذشت رستم
چو کشتی زیرود، ز یزدان همه داد تن را درود. همه گفت کی داوری داد پاک، گر از خستگی ها شوم من هلاک. کی خواهد ز گردن کشان کین من، کی گیرد دل و رای و آیین من. چو اسفندیار از پسش بنگرید، بران سوی رودش به خشکی بدید. همه گفت کان را نخوانند مرد، یکی ژنده پیل است با دار و برد. شگفت فرو ماند اسفندیار، همه گفت کی داوری کردگار. چنان آفریدی که خود خواستی، زمان و زمین را بیاراستی. چو گفت این سخن شاه شد باز جای، خروشیدن آمد ز پرده سرای. ز نوشازر گرد و از مهرنوش، بشوتن بیامد برش با خروش. سراپرده شاه پر خاک بود، همه جامه مهتران چاک بود. فرود آمد از باره اسفندیار، نهادان سری کشتگان بر کنار. همه گفت زار ای دو گردی جوان، کجا شد از این کالبدتان روان. چنین گفت پس با بشوتن که خیست، بر این کشتگان آب دیدم مریست. که سودی نبینم ز خون ریختن، نشاید به جان اندر آویختن. همه مرگ رایم بر ناو و پیر، برفتن خرد بادمان دستگیر. به تابوت زرین و در مهد ساج، فرستادشان زی خداوند تاج. پیام فرستاد نزدی پدر، که آن شاخ رای تو آمد ببر. تو کشتی به آب اندر انداختی، ز رستم همه چاکری ساختی. چو تابوت نوشازر و مهرنوش، ببینی به آزار چندین مکوش. به چرم اندر است گاو اسفندیار، ندانم چی پیش آورد روزگار. نشست از بری تخت با سوگ و درد، سخنهای رستم همه یاد کرد. چنین گفت پس با بشوتن که شیر، بپیچد ز چنگال مردی دلیر. بر رستم نگه کردم امروز من، بدان برز و بالای آن پیلتن. ستایش گرفتم به یزدان پاک، کزوی است امید و زوی است باک. که پروردگارش چنان آفرید، بران آفرین کو جهان آفرید. چنین کارها رفت بر دست اوی، رسیده به دریای چین شست اوی. همه برکشیدی ز دریا نهنگ، بدم در کشیدی به هامون پلنگ. بدان سان بخستم تنش را به تیر، که از خون او خاک گشت آبگیر. پیاده ز هامون به بالا برفت، سوی رود با کبر و شمشیر تفت. برآمد چنان خسته از آبگیر، سراسر تنش پر ز پیکان تیر. برانم که او چون به ایوان شود، ز ایوان روانش به کیوان شود.
رای زدن رستم با خویشان. وزان روی رستم به ایوان رسید، مرو را بدان گونه دستان بدید. زواره فرامرز گریان شدند، وزان خستگی‌هاش بریان شدند. ز سر بر همی کند رودابه موی، بر آواز ایشان همی خست روی. بیامد زواره گشاده میان، از او کبر بگشاد و ببر بیان. هر آن کس که دانا بود از کشورش، نشستند یک سر همه بر درش. بفرمود تا رخش را پیش اوی، ببردند هر کس که بود چاره جوی. جهان دیده دستان همی کند موی، بر آن خستگی ها بمالید روی. همی گفت من زنده با پیر سر، بدینسان بدیدم گرامی پسر. بدو گفت رستم که نالش چه سود، که این زاسمون بودنی کار بود. به پیش از کاری که دشوارتر، وزو جان من پر ز تیمارتر. که من همچو رویینتن اسفندیار، ندیدم به مردی گه کارزار. رسیدم به هر سو به گرد جهان، خبر یافتم زاشکار و نهان. گرفتم کمرگاه دیو سپید، زدم بر زمین همچو یک شاخ بید. خدنگم ز سندان گذر یافتی، زبون داشتی گر سپر یافتی. زدم چند بر کبر اسفندیار، چنان بود که بر سنگ ریزند خار. همان تیغ من گر بدیدی پلنگ، نهان داشتی خویشتن زیر سنگ. ندرد همه جوشن اندر برش، نه یک پاره پرنیان بر سرش. وگر چند من نیز پوزش کنم، که این سنگ دل را فروزش کنم. نجوید ز من جز همه ناخوشی، به گفتار و کردار با سرکشی. سپاسم ز یزدان که شب تیره شد، ورا دیده از تیرگی خیره شد. برستم من از چنگ این اژدها، ندانم که چون جست خواهم بها. چو اندیشم اکنون جز این نیست رای، که فردا بگردانم از رخش پای. به جایی روم کو نیابد نشان، به زابلستان گو بکن سرفشان. سرانجام از این کار سیر آید اوی، اگر چیز بد سیر دیر آید اوی. بدو گفت زال ای پسر گوش دار، سخن چون به پای آوری هوش دار. همه کارهای جهان را در است، مگر مرگ را کان در دیگر است. یکی چاره دانم من این را گزین، که سیمرغ را یار خوانم برین. گر او باشدم زین سپس رهنمای، بماند به ما مرز و کشور به جای. وگرنه شود بوم ما پرگزند، از اسفندیار آن یل بدپسند.
چاره ساختن سیمرغ رستم را. چو گشتند هر دو بران رای تند، گزینزال آمد به بالای تند. از ایوان سه مجمر پر آتش ببرد، برفتند با او سه هوشیار گرد. فسونگر چو بر تیغ بالا رسید، ز دیبا یکی پر به بیرون کشید. به مجمر یکی آتشی برفروخت، بر آتش از آن پرش لختی بسوخت. چو یک پاس از تیره شب درگذشت، تو گفتی که روی هوا تیره گشت. نگه کرد زال آنگهی از فراز، ز سیمرغ دیدش هوا دلنواز. همانگه چو مرغ از هوا بنگرید، درخشیدن آتش تیز دید. نشسته برش زال با داغ و درد، ز افراز مرغ اندر آمد به گرد. چو سیمرغ را دید زال از فراز، ستودش فراوان و بردش نماز. به پیشش سه مجمر پر از بوی کرد، ز خون جگر بر رخش جوی کرد. بدو گفت سیمرغ شاها چی بود، که آمد بدینسان نیازت بدود. چونین گفت که این بد به دشمن رساد، که بر من رسید از بد بدنژاد. تن رستم شیر دل خسته شد، ز تیمار او کار من بسته شد. از آن خستگی بیم جان است و بس، بدان گونه خسته ندیده است کس. همان رخش گویی که بی جان شده است، ز پیکان چنان زار و پیچان شده است. بدین کشور آمد یل اسفندیار، نکوبد همی جز در کارزار. نخواهد همی کشور و تاج و تخت، بن و بار خواهد همی از درخت. بدو گفت سیمرغ کی پهلوان، مباش اندرین کار خسته روان. سزد گر نمایی به من رخش را، همان سرفراز جهان بخش را. کسی سوی رستم فرستاد زال، که لختی به چاره برافراز یال. بفرمای تا رخش را همچنان، بیارند پیش من اندر زمان. چو رستم بران تند بالا رسید، همان مرغ روشن روان را بدید. بدو گفت که ژنده پیل بلند، ز دست که گشتی چنین دردمند. چرا رزم جستی ز اسفندیار، همی آتش افگندی اندر کنار. بدو گفت زال ای خداوند مهر، چو اکنون نمودی به ما پاک چهر. گر ایدون که رستم نگردد درست، کجا خواهم اندر جهان جای جست. هم از سیستان پاک ویران کنند، کنام پلنگان و شیران کنند. شود کنده این تخمه ما ز بن، کنون بر چه رانیم با او سخن. نگه کرد مرغ اندران خستگی، بجست اندرو روی پیوستگی. به منقار زان خستگی خون مکید، وزو 8 پیکان به بیرون کشید. بران خستگی هاش مالید پر، هم اندر زمان گشت با زور و فر. بدو گفت این خستگی ها ببند، همی باش 1 هفته دور از گزند. یکی پر من تر بگردان به شیر، بمال اندران خستگی های تیر. بران هم نشان رخش را پیش خواست، فرو کرد منقار بر دست راست.
برون کرد پیکان 6 از گردنش، نبود هیچ پیکان دگر بر تنش. همانگه خروش برآورد رخش، بخندید شادان دل تاج بخش. بدو گفت سیمرغ کای پیلتن، توی نام بردار هر انجمن. چرا رزم جستی ز اسفندیار، که او هست رویین تن و نامدار. مرو را زره آن کش اندر بر است، هم از دست زردشت پیغمبر است. و گشتاسپ دادستان زردهشت، ندرد ورا تیر و ژوبین و خشت. بدو گفت رستم اگر او ز بند، نگفتی نگشتی دل من نژند. مرا کشتن آسان تر آید ز ننگ، وگر باز مانم ز پیکار و جنگ. چنین داد پاسخ کز اسفندیار، اگر سر به خاک آوری نیست عار. که او هست شهزاده و رزم زن، فر ایزدی دارد آن پاک تن. که اندر زمانه چنو کس نخواست، بدو دارد ایران همه پشت راست. گریدون که با من تو پیمان کنی، سر از جنگ جستن پشیمان کنی. نجویی فزونی ز اسفندیار، گه کینه و کوشش کارزار. تو او را کنی لابه فردا به پیش، فدا داری او را تن و جان خویش. گریدون که او را سر آید زمان، نیندیشد از پوزشت بی گمان. پس آنگه یکی چاره سازم تو را، به خورشید سر برفرازم تو را. چو بشنید رستم از او شاد شد، و از اندیشه جنگش آزاد شد. بدو گفت که از گفت تو نگذرم، اگر تیغ بارد هوا بر سرم. چنین گفت سیمرغ که از راه مهر، بگویم همی با تو راز سپهر. که هر کس که خون یل اسفندیار، بریزد ورا بشکرد روزگار. همان نیست تا زنده باشد ز رنج، رهایی نیابد نماندش گنج. بدین گیتیش شوربختی بود، چو بگذشت در رنج و سختی بود. بدین گفته هم داستان گر شدی، به دشمن براکنون دلاور شدی. شگفتی نمایم هم امشب تو را، ببندم ز گفتار بد لب تو را. بدو گفت رستم که هم داستان، شدم من کنون هرچه خواهی بران. جهان یادگار است و ما رفتنی، ز مردم نماند جز از گفتنی. به نام نکو گر بمیرم رواست، مرا نام باید که تن مرگ راست. بدو گفت رو رخش را برنشین، یکی خنجر آبگون برگزین. همی خوان تو بر کردگار آفرین، و زیدر برو سوی دریای چین. میندیش از راه دور و دراز، که امشب رسانمت آنجا فراز. بدان بیشه در درخت است گز، ستبر است و پرورده از آب رز. نمایم تو را من گران مایه چوب، بپرداز از آن مغز دشمن بکوب. چو بشنید رستم میان را ببست، و از آن جایگه رخش را برنشست. همی راند تا پیش دریا رسید، ز سیمرغ روی هوا تیره دید. چو آمد به نزدیک دریا فراز، فرود آمد آن مرغ گردن فراز. گزی دید بر خاک سر بر هوا، نشست از برش مرغ فرمان روا. بر رستم نمود آن زمان راه خشک، همی آمد از باد او بوی مشک. بفرمود تا رفت رستم به پیش، بمالید بر تارکش پر خویش. بدو گفت شاخی گزین راستر، سرش برتر و تنش برکاستر. بدین گز بود هوش اسفندیار، تو این چوب را خارمایه مدار. با آتش بر این چوب را راست کن، یکی نغز پیکان نگه کن کهن.
سپر و دو پیکان بدو در نشان، نمودم تو را از گزندش نشان. جز این گز نباشد بدو کارگر، سلیح یلان جهان سر بسر. چو ببرید رستم بن شاخ گز، بیامد ز دریا به ایوان و دز. بدان ره که سیمرغ بود رهنمای، همی بود بر تارکش بر به پای. بدو گفت اکنون چو اسفندیار، بیاید که جوید ز تو کارزار. تو خواهش کن و جوی از او راستی، مزن هیچ گونه در کاستی. مگر باز گردد به شیرین سخن، به یاد آیدش روزگار کهن. که تو چند گه بودی اندر جهان، برنج و به سختی ز بهر مهان. چو پوزش کنی چند و نپذیردت، همه از فرومایگان گیردت. بزه کن کمان را و این تیر گز، بدین گونه پرورده آب رز. بر چشم او راست کن هر دو دست، چنان چوب گز را رها کن ز دست. زمانه برد راست آن را به چشم، شود کور و بخت اندر آید به خشم. تن زال سیمرغ بدرود کرد، از او تار و از خویشتن پود کرد. و از آن جایگه شاددل برپرید، چو اندر هوا رستم او را بدید. یکی آتش خوب درخواست کرد، همان چوب گز را بران راست کرد. همی تیر و پیکان برو برنشاند، چو شد راست پرها بدو در نشاند. شما محفل ادبی را به افتخار جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی